امشب در 24 برگزاری نشست شورای امنیت سازمان ملل برای بررسی پایبندی ایران به تعهدات برجام. دبیرکل سازمان ملل گفته خطر از دست رفتن توافق هسته‌ای جدیه. راهپیمایی‌های شبانه در کرج، معترضان در شماری از مناطق تهران هم علیه جمهوری اسلامی شعار دادند. واکنش‌های گسترده به بازداشت ترانه علیدوستی و فشار بر سینماگران. جشنواره کن هم خواستار آزادی فوری او شد. و نامه اعتراضی به حضور محمد جعفر محلاتی از مقامات پیشین جمهوری اسلامی در یک دانشگاه آمریکایی. تا دقایق دیگه گفتگو با آذر نفیسی، نویسنده سرشناس ایرانی و از امضا کنندگان این نامه. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. سلام و وقت بخیر. نشست دوره‌ای شورای امنیت سازمان ملل متحد با محوریت بررسی پایبندی ایران به تعهدات برجام و به قطعنامه 2231 از دقایق پیش در مقر سازمان ملل در نیویورک شروع شده. آنتونیو گوترش، دبیرکل سازمان ملل، گفته خطر جدی از دست رفتن توافق هسته‌ای وجود داره و گفته این مسئله بر صلح و ثبات منطقه تاثیر منفی خواهد داشت. همکارانم مریم رحمتی از مقر سازمان ملل در نیویورک و احمد صمدی از برلین به ما پیوستن. با مریم شروع می‌کنم در نیویورک. مریم، تا اینجا چه گذشت؟ تا اینجا دو نماینده مهم که در این جلسه قرار بود سخنرانی بکنن، از جمله روزماری دیکارلو، معاون دبیرکل در امور سیاسی و صلح، سخنرانی کردند و همچنین معاون اتحادیه اروپا در سازمان ملل. روزماری دیکارلو به چند موضوع مهم اشاره کرد. یکی از موضوعاتی که تو اشاره کردی فرداد این هست که آنتونیو گوترش یکی از کسانی هست که موضوع برجام و احیای دوباره برجام براش اهمیت ویژه‌ای داره و امروز هم در کنفرانس خبری که برگزار کرده بود قبل از پایان سال 2022 اشاره کرد که احیای برجام چند سال گذشته یکی از بزرگترین دستاوردهای دیپلماتیک بوده و شکست برجام و خارج شدن آمریکا از برجام براش عجیب و ناراحت کننده بوده و اگر این مذاکرات ادامه پیدا نکنه و به نتیجه نرسه و برجام دوباره احیا نشه، این یک خطر بزرگ برای منطقه و جهان خواهد بود. جلسه‌ای که امروز شورای امنیت همینجا برگزار کرده، نماینده های دائم و غیر دائم شورای امنیت در مورد پیشرفت برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی صحبت خواهند کرد. عدم پاسخگویی جمهوری اسلامی به سوالات آژانس بین‌المللی انرژی اتمی، عدم همکاری با آژانس خواهد بود. همونطور که میدونی امروز متخصصان و کارشناسان آژانس از ایران بازگشتن و به نظر نمیرسه که به نتیجه رسیده باشن و به سوالاتشون جمهوری اسلامی جوابی داده باشه. روزماری دیکارلو، نماینده معاون دبیرکل، هم در سخنرانی خودش اشاره کرد که سعید ایروانی، نماینده دائم جمهوری اسلامی در سازمان ملل، گفته که ذرات یورانیومی که آژانس در موردش سوال داره واقعی نیستن و همچین سوالاتی از سوی جمهوری اسلامی بی پاسخ نمونده. گزارشی که منتشر شده در امروز که قرار در موردش کشورهای شورای امنیت بحث بکنن، گزارشی هست که هر 6 ماه دفتر دبیرکل منتشر میکنه و اینجا در مورد برنامه هسته‌ای ایران در موردش گفتگو میشه. موضوع اعتراضات و خیزش انقلابی هم بخشی از این نشست خواهد بود. یکی از موضوعات مهم دیگری که در این نشست بهش پرداخته خواهد شد فرداد، موضوع فروش تسلیحات از سوی جمهوری اسلامی به روسیه خواهد بود که گفته شده این موضوع نقض میکنه قطعنامه 2231 رو و جمهوری اسلامی باید در این مورد پاسخگو باشه. به هر حال امروز فشار زیادی بر روی جمهوری اسلامی خواهد بود. سعید ایروانی در این جلسه حضور داره تا در مورد دقیقاً اینکه جمهوری اسلامی در این مقطع کجا ایستاده صحبت بکنه. در ماه گذشته، در هفته گذشته جلسات متعددی ما در سازمان ملل داشتیم، هم اینجا در نیویورک هم در ژنو، در مورد رفتار جمهوری اسلامی با معترضان، سرکوب معترضان، اخراج جمهوری اسلامی از کمیسیون مقام زن و امروز هم موضوع هسته‌ای و این واقعا به نظر من شگفت انگیز هست که سازمان ملل داره
داره بیشتر و بیشتر کشورهای عضوش متحد میشن تا در مورد رفتار جمهوری اسلامی، چه در خصوص برنامه هسته‌ای، چه هم در خصوص اعتراضات و خیزش انقلابی که مهمتر هست در این مقطع زمانی، با هم یک جا کار بکنن تا جمهوری اسلامی رو پاسخگو بکنن. فرداد برمیگردم به تو. ممنونم مریم. جای دوری نرو. همونطور که گفتم احمد صمدی خبرنگار دیگر ما هم از برلین به ما پیوسته. احمد، میدونم که قرار هست آقای امیر عبداللهیان وزیر خارجه ایران با جوزف بورل هم دیدار بکنه. حدس میزنم احتمالاً یکی از محورهای گفتگوی اونها هم احتمالاً برجام خواهد بود. فرات همینطوره. در واقع خود آقای امیر عبداللهیان اعلام کرد امروز در جلسه‌ای که در ایران برگزار شد که چون به اردن سفر میکنن برای شرکت در نشست کنفرانس بغداد 2، در قرار هستش که در حاشیه اون در خصوص ادامه گفتگوهای برجامی هم با آقای بورل خودش دیدار بکنه و همچنین به همراهش علی باقری کنی که قرار هستش بره، او هم قرار هستش با آقای انریکه مورا گفتگوهایی داشته باشن. اما نکته‌ای که بهش میشه اشاره کرد این هستش که خب این نشون میده که جمهوری اسلامی چقدر تمایل داره که گفتگوها رو ادامه بده. البته از نیتش نمیتونیم باخبر باشیم که چقدر جدی هستش، چرا که در هفته‌ها و ماه‌های گذشته شاهد بودیم که در واقع این روسیه بوده که تصمیم گرفته برای جمهوری اسلامی که آیا بخواد توافقی انجام بده با طرف‌های غربی یا نه. اما به نظر میاد با توجه به خیزش‌های انقلابی که در ایران وجود داره و مشکلات مالی که برای جمهوری اسلامی به وجود اومده، شاید بخواد که خودش به صورت مستقل اقداماتی رو انجام بده یا حداقل زمان بخره و بخواد که افکار عمومی در داخل رو تا حدودی آروم بکنه. اما مسئله که میشه بهش اشاره کرد، همونطور که مریم هم گفت، بازرسان آژانس امروز از ایران برگشتن به وین و ما شاهد این نبودیم که خبری نشان از نوعی گشایش باشه دست کم از سوی طرف ایرانی منتشر بشه و فقط به این بسنده شد که دیدارهایی داشته معاون پادمانی آقای گروسی با مقاماتی از وزارت امور خارجه و همچنین رئیس سازمان انرژی اتمی ایران. و نکته بعدی که میشه بهش اشاره کرد این هستش که به هر حال حتی اگر قرار باشه گفتگوهایی هم بین آقای بورل و آقای امیر عبداللهیان انجام بشه، دیگه نمیشه امیدوار شد که آیا به توافقی که در فوریه سال گذشته اعلام شد که به اون نزدیک میشن آیا اون رو انجام خواهند داد یا نه. به هر حال در چیزی در حدود 10-11 ماه گذشته برنامه هسته‌ای ایران چند اتفاق براش افتاده. یکی این که دسترسی بازرسان آژانس بهش محدود شده و خب همونطور که آقای گروسی در نشستی که 2-3 هفته پیش انجام شد اعلام کرد که ما حتی اگر جمهوری اسلامی همین امروز توافق کنه که به بازرسان آژانس بخوام برگردن، ما چندین ماه طول خواهد کشید تا بتونیم اون گپی که به وجود اومده و بازرسان آژانس دسترسی نداشتن به تأسیسات هسته‌ای ایران اون رو بخوایم پر کنیم. از طرف دیگه پیشرفته هسته‌ای ایران هستش. از نوامبر سال گذشته تا نوامبر این سال تعداد سانتریفیوژهای پیشرفته‌ای که جمهوری اسلامی نصب کرده و داره ازش استفاده می‌کنه 2 برابر شده. یعنی از 2100 تا به 4515 سانتریفیوژ رسیده و اینکه بخواد جمهوری اسلامی اگر بخواد به برجام سال 2015 برگرده و اینکه آیا قبول میکنه این همه سانتریفیوژ کنار بذاره، قبول میکنه بیش از 3600-700 کیلو ذخایر اورانیومش رو بده، معلوم نیست. اگر قرار باشه که این کار رو انجام بده معلومه که خب چرخش بزرگی انجام شده، ولی به نظر نمیاد که بخواد همچین کاری انجام بده و فکر میکنم گفتگوهایی که بین آقای امیر عبداللهیان و آقای بورل انجام خواهد شد، هم من فکر میکنم هم بسیار از کارشناسان، که به نظر نمیاد نتیجه ملموسی برای حداقل طرف ایرانی داشته باشه. احمد صمدی در برلین و همکار دیگر مریم رحمتی از مقر سازمان ملل متحد در نیویورک، ممنونم از هر دوی شما. آنچه هم می‌دیدید تصاویر زنده بود از جلسه شورای امنیت سازمان ملل متحد که همین حالا در جریان هست در مورد تعهدات ایران به قطعنامه 2231 شورای امنیت سازمان ملل متحد درباره الزامات این قطعنامه در مورد تعهدات برجامی ایران در چارچوب توافق هسته‌ای با کشورهای دیگر. نماینده گابون داره صحبت میکنه، اجازه بدید بخشی از صحبتاشو بشنویم. رفت خوبی به اون بدیم، بتونیم به این سمت پیش بریم که به مبارزه خودمون در این زمینه ادامه بدیم. متاسفانه 14مین گزارش در مورد در واقع اجرای برجام
نشون میده که جمهوری اسلامی ایران توانسته ظرفیت‌های خودش رو به 60% افزایش بده برای تولید در واقع تکنولوژی هسته‌ای و به همچنین باعث شده که نگرانی‌های ما افزایش پیدا بکنه، مخصوصا در زمینه سلاح‌های، در زمینه موشک و این که در واقع بتونن اینها رو در موشک‌های خودشون استفاده بکنه. و همچنین ابزارهای لازمی رو که سازمان انرژی اتمی لازم داشته که در اونجا استفاده بکنن برای اینکه نظارت کافی رو داشته باشن در روی برنامه هسته‌ای ایران، اون ابزارها رو هم در واقع نتونستن ازشون استفاده بکنن و ایران جلوگیری کرده از اجرای کامل این قطعنامه‌ها با توسل به از مانع ایجاد کردن در نظارت‌های مورد نظر در این زمینه. ما معتقد هستیم که تمام طرف‌های درگیر در این زمینه باید تعهدات خودشون رو بر اساس این توافقنامه‌ها و بر اساس این قطعنامه‌هایی که سازمان ملل اعلام کرده با نیات خوب اجرا بکنن و کاملا در این زمینه در واقع همکاری‌های خودشون رو با سازمان انرژی اتمی انجام بدن. این نیاز هست که ما بتونیم در دو طرف رو به جایی برسونیم که اطمینان خاطر از همدیگر و یک نوع اعتمادی رو به طرفین ایجاد بکنن، چرا که این مسئله اهمیت داره که در واقع طرف‌ها به هم اعتماد لازم رو داشته باشند. برای این منظور اجرای کامل تعهدات اهمیت ویژه‌ای داره و همچنین مسئله پادمان‌ها مسئله‌ای هست که میتونه در این زمینه بسیار مفید واقع بشه. همچنین در واقع تعهداتی رو که ایران داره بر اساس برجام خیلی اهمیت دارن و به عنوان ستون‌های اصلی درست کردن اعتماد برای جامعه بین‌المللی اهمیت ویژه‌ای دارن که ایران بتونه به این تعهدات خودش که ستون‌های اصلی اعتماد سازی هستند برگرده. این کارهایی رو که در حال حاضر جمهوری اسلامی داره انجام میده کاملا غیر مفید و غیر سازنده هستند و باعث میشه که مسئله خب بخشی از صحبت‌های نماینده گابون رو در جلسه شورای امنیت سازمان ملل متحد داریم میشنوید. یکی از کشورهای عضو غیر دائم این شورا، عضو دوره این شورا، شایان سمیع، کارشناس امنیت ملی از واشنگتن به ما پیوسته. آقای سمیع، گمان می‌کنم شرایط بسیار پیچیده‌ای هست برای طرف‌های غربی، به خصوص از یک طرف همونطور که نماینده گابون هم داره میگه به نظر میرسه که جمهوری اسلامی به تعهداتش بر اساس قطعنامه 2231 داره عمل نمی‌کنه، یا دست کم اونطوری که دیپلمات‌ها میگن داره عمل نمی‌کنه. می‌دونیم که آژانس بین‌المللی انرژی اتمی هم نگران فعالیت‌های ایران هست. از طرف دیگه به خاطر آنچه که در روی زمین در ایران داره اتفاق میفته، عملاً مذاکرات احیای برجام هم متوقف شده. به شما و مردم شجاع ایران بایستی عرض بکنم کاملا اینطور هست. از شواهد امر برمیاد، چه از معاون دبیر کل سازمان ملل، چه از بقیه اعضای دائم یا غیر دائم شورای امنیت، همگیشون یک دل و یک زبان دارن میگن که جمهوری اسلامی بهترین راه براش بازگشت به برجام هست. اما بعد از اون اما هم میگن اتفاقاتی در حال اتفاق هست در ایران، در حال روی دادن هست که رسیدن به اون نتیجه رو محتمل نمیکنه. دیدیم که نماینده اتحادیه اروپا هم به قول آقای جوزف بورل اعلام کرد که ما علاقمندی داریم که جمهوری اسلامی برگرده به اون چه که تضمین داده در زیربنای قرارداد معاهده 2231 سازمان ملل، قطعنامه 2231 سازمان ملل، اما به اونجا نرسیدیم. همگی کشورها متفق القول هستند که اتفاقات و خیزش انقلابی که در ایران داره روی میده جمهوری اسلامی رو نیازمند به مشروعیت کرده. میبینیم که آقای امیر عبداللهیان داره تلاش میکنه که با آقای بورل یا با آقای انریکه مورا ملاقات بکنن. چرا؟ فقط میخوان نشون بدن همه چیز آرومه، همه چیز خوبه، در صورتی که اونگونه نیست و نماینده کشورها هم یک به یک دارن اعلام میکنن که جمهوری اسلامی در اون مسیری که میباید قدم بر نمیداره. آقای سمیع، اگر اشتباه میکنم من اصلاح بکنید. فکر میکنم اگر واقع بین باشیم طبیعتاً برای طرفهای غربی
بحث هسته ایران الان احتمالاً مهمتر هست از آزادی‌های مدنی و سرنگونی رژیم جمهوری اسلامی ایران. اگر جمهوری اسلامی بیش از آن چیزی که قبلا وعده داده به اونها امتیاز بده، چقدر میتونه این نگرانی به خصوص برای معترضان وجود داشته باشه که جمهوری اسلامی برای اینکه به قول شما مشروعیت بیشتری برای خودش بخره حاضر بشه امتیازاتی به طرفای غربی بده، مذاکرات رو ادامه بده، برجام رو احیا بکنه و به جامعه جهانی بگه ببینید من همچنان دولت مستقر هستم و مشروعیت بین‌المللی هم دارم؟ این احتمال وجود داره، منتها با یک پیش شرط. اون پیش شرط هم این هست که جمهوری اسلامی علاقمندی داشته باشه که دروغ هایی که قبلا گفته و پنهانکاری هایی که قبلا کرده رو بهش اذعان بکنه، در صدد رفع و رجوع اونها بر بیاد. اما وقتی همین امروز میبینیم که نماینده جمهوری اسلامی در سازمان ملل آقای ایروانی اعلام میکنه که ما پاسخ همه سوال ها رو دادیم، هیچ چیزی را هم پنهان نکردیم، ولی این وسط 3 سایت هسته‌ای بوده که سازمان انرژی اتمی بین‌المللی اونها رو کشف کرده و به جمهوری اسلامی گفته، پس ما می‌بینیم که جمهوری اسلامی علاقمندی به راستی آزمایی نداره. پس این احتمال بله وجود داره که اگر جمهوری اسلامی بخواد بیاد راهی برای برون رفت از این خیزش انقلابی مردم پیدا بکنه، این هست که بیاد در زمینه احیای برجام اقدام بکنه. اما اون فشاری که ایرانیان در خارج از کشور بر دولت‌ها دارن میگذارن و اون اجماع بین‌المللی که به وجود آمده که جمهوری اسلامی قابل اطمینان نیست و نمیتونن بهش اطمینان بکنن، اینها همگی ما رو به این میرسونه که جمهوری اسلامی حتی اگر بخواد هم توی اون مسیر نمیتونه گام برداره، چون راهش رو بلد نیست. ممنونم از شما. شاهین سمیع، کارشناس امنیت ملی از واشنگتن با ما. اگر تازه به ما پیوستید، داریم نشست شورای امنیت سازمان ملل متحد رو برای بررسی پایبندی ایران به قطعنامه 2231 سازمان ملل متحد پوشش میدیم. خب اجازه بدید بریم به ایران و به اعتراضات بپردازیم. در جریان اعتراضات دوشنبه شب در شماری از مناطق کرج مثل گلشهر و گوهردشت، معترضان در خیابان‌ها حضور پیدا کردند و علیه جمهوری اسلامی شعار دادند. در بعضی از محله‌های تهران در حد فاصل خیابان‌های انقلاب تا میدان آزادی و شهرک نفت هم شماری از معترضان دست به راهپیمایی زدند و خواهان آزادی زندانیان سیاسی شدند. امروز چندم؟ امروز 28 میدان انقلاب. پر ممنونه، مردم هم دارن یواش یواش جمع میشن. زندانی سیاسی آزاد باید گردد. آزاد باید گردد. زندانی سیاسی آزاد باید گردد. مرگ بر دیکتاتور. هشت آذر 45 متری گلشهر. آذر 45 متری گلشهر. جشنواره فیلم کن با محکوم کردن بازداشت ترانه علیدوستی خواستار آزادی فوری این بازیگر سینما شده. جشنواره سینمایی کن با انتشار بیانیه‌ای در صفحه توییترش نوشته در همبستگی با مبارزات مسالمت‌آمیزی که ترانه علیدوستی برای آزادی و حقوق زنان انجام میده، حمایت کامل خودمون رو از او اعلام می‌کنیم. ترانه علیدوستی رو آزاد کنید. تهمینه میلانی، کارگردان سینما، با انتشار تصویر سانسور شده ای از ترانه علیدوستی خبر آزادی او را به نقل از رسانه‌ها در صفحه اینستاگرامش منتشر کرده که با انتقاد تند شماری از کاربران شبکه‌های اجتماعی مواجه شده. در عکسی که تهمینه میلانی منتشر کرده، گردن ترانه علیدوستی سیاه شده. گفته میشه تجمع تعدادی از سینماگران به همراه خانواده ترانه علیدوستی در مقابل زندان اوین ادامه داره. مصطفی عزیزی، تهیه کننده و کارگردان از تورنتو، با مساق عزیزی ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتید. این یک فصل جدیدی به نظر میاد که باز کرده بین
هنرمندان، سینماگران و جمهوری اسلامی، چون میدونیم که در گذشته بالاخره با هر کم و کیفی که بوده تا اندازه تحمل میکردن، ولی به نظر میاد که نه اونها، منظورم حاکمیت، دیگر تحمل میکنن و نه دست کم بخش قابل توجهی از هنرمندان حاضرن که سکوت کنن. خواهش کنم. ببینید در گذشته همیشه یک دعوای جناحی بود، بعد خب هنرمندان طرف یه جناحی رو میگرفتن بر علیه یه جناح دیگه عمدتاً و برای خودشون یه حاشیه امنیتی میخریدن، تا اینی که این جناح‌ها در دولت روحانی ثابت شد که اصلاح طلب‌ها اگر قدرت دستشون باشه ممکنه جنایات بزرگی کنن، مثل کارهایی که در دیما کردن، در آبان کردن، در سقوط هواپیما لاپوشونی کردن و این دیگه و خود مثلا خانم بنی اعتماد رو به خاطر، اگه یادتون باشه همون موقع خانم بنی اعتماد گفته بود که تجمع کنن مردم و به خاطر اون دستگیر شدن به وضع بدی و بعد حرفای خیلی توهین‌آمیزی توی تلویزیون بر علیه ایشون زده شد. الان دیگه موضوع مردم و حاکمیته، یعنی کل مردم ایران، نه فقط بخشی از مردم ایران و کل حاکمیت، و دیگه باید انتخاب کنن، دیگه فاصله نیست، مرزی نمونده بین این دوتا که این وسط بشه بازی بد و بدتر کرد. به همین خاطر خب کسایی که مثل خانم ترانه علی دوستی که خب همیشه به نحوی طرف مردم بودن و مورد اعتماد مردم هم هستن و وجهه بین المللی خیلی خوبی هم دارن. همین دیروز بعد از دستگیری ایشون رئیس مثلا یکی از منتقدین سینمایی بالای کانادا و برنامه‌ریز جشنواره تورنتو تیف، ایشون هم توییت زد در دفاع از خانم علی دوستی. و بعد میبینید که شما روز اول میان یه قسمتی از هنرمندان و روز دوم که امروز باشه باز یه عده دیگه میان و ظاهرا این کار قرار ادامه پیدا کنه تا وقتی که ترانه علی دوستی، بقیه الان کلی فیلمساز جوون ما داریم که داخل زندانن یا اینی که با وثیقه آزاد شدن، حالا بجز آقای رسولوف و جعفر پناهی. همونطور که شما هم به درستی اشاره کردید، همکاران خانم علی دوستی هم به نظر میاد که با صدای رساتر این بار دارن واکنش نشون میدن. مطمئنم شما و بیننده‌های ما واکنش مانی حقیقی رو دیدید که در اینستاگرامش ویدیو منتشر کرده. در بخش از این ویدیو با طعنه به وزیر ارشاد میگه که وقت نداریم برای شما برقصیم. حتی شهاب حسینی هم که تصویرش رو در همین ویدیو داشتیم میدیدیم و بسیاری به اون انتقاد میکنن که بسیار به حاکمیت نزدیک هست. تصاویری از او رو امروز دیدیم که در زندان اوین رفته بود و دنبال وضعیت ترانه علی دوستی بود. من پیشتر شانس اینو داشتم که با حمید فرخ نژاد هم گفتگویی بکنم. مصاحبه مفصل‌تری با او خواهیم داشت که فردا در همین 24 و در برنامه بعدی ایران اینترنشنال میتونید ببینید. اما در دیدار کوتاهی که باهاش داشتم در مورد همین وضعیت خانم علی دوستی ازش پرسیدم که میتونیم الان بخشی از اون رو ببینیم. حکومتی که اینقدر به حقارت افتاده، اینقدر به دریوزگی افتاده که دیگه ادامه بودنش با رعب و وحشت و به قول معروف زندان کردن و داغ و درفش و اعدام باشه دیگه من نمیدونم چه جذابیتی برای حاکمانش داره حکومت برای همچین کشوری. الان مثلا بله آقای بشار اسد در اسم حاکم سوریه است، ولی این حکومت ارزشی داره برای یه نفر. حکومت به این قیمت من واقعا نمیدونم. حالا دیگه بچه‌های ما که از هر روزنی گیر آوردن به خاطر حس مسئولیتی که دارن، همه مردم، دختری که در واقع تمام زیباییشو از دست میده، چشمشو از دست میده به خاطر چه جرأتی داره که در واقع میاد و ما هم یکی از اونا دیگه، تازه با هزینه‌های خیلی کمتر. حمید فرخ نژاد بود، بازیگر سرشناس سینمای ایران که فردا اولین مصاحبه اختصاصی او از زمان خروجش از ایران با یک شبکه فارسی زبان از ایران اینترنشنال پخش خواهد شد. همچنان مصطفی عزیزی تهیه کننده و کارگردان از تورنتو
با ماست. آقای عزیزی چطور می‌بینید فقط آقای فرخ نژاد نیست که الان پاش اینجا به ایالات متحده آمریکا رسیده، در یک کشور امن هست، حتی در داخل ایران هم همونطور که اشاره کردم کسانی مثل مانی حقیقی با صدای بسیار رساتر از گذشته دارن انتقاد میکنن از حکومت. بله، مانی حقیقی را که میدونید خب ممنوع خروجش کردن، یعنی در واقع قصد خروج از کشور رو داشت ولی ممنوع خروجش کردن. الان استیصال حکومت اینجوری شده که وقتی به قول خودشون اعتماد میکنن به یک هنرمند و میذارن که بیاد بیرون، میشه مثل آقای فرخ نژاد که بعد میگن که شما تعهد دادید به تعهدتون عمل نکردید. چه تعهدی؟ شما خودتون با خودعه به قول خودتون سر کار اومدید. اصلا چرا باید یک هنرمند که میخواد از کشور خارج بشه به شما تعهد بده؟ ولی به هر حال مسئله اینه که واقعا روز به روز که میگذره از یه طرف مردم جسورتر میشن، یعنی با اینکه این جنایت هایی که اتفاق میفته رو میشه اینا، با این حال مردم روز به روز جسورتر میشن. چیزیه که ما ندیده بودیم در 57 هم اصلا اینجوری نبود و امروز ما میبینیم که هنرمندا، البته خب شرایط امروز خیلی فرق داره به خاطر وجود رسانه‌های اجتماعی و آزاد و تلویزیونی مثل تلویزیون شما که پوشش خوبی میده خبرها رو، ولی به هر حال نکته‌ای که مهمه اینه که دیگر هیچ چیز به گذشته باز نخواهد گشت و همینجوری که آقای مانی حقیقی هم گفتن اینا نمیتونن حتی جشنواره فجرشون رو برگزار کنن، یعنی همه نشستن ببینن که کی قراره بره تو این جشنواره شرکت کنه. ممنونم از شما. بله، مصطفی عزیزی تهیه کننده و کارگردان از تورنتو با ما. بر اساس اسناد وزارت خارجه آمریکا، دولت این کشور متعهد شده به مردم ایران برای دسترسی به اینترنت آزاد کمک کنه. بر اساس این اسناد، آمریکا و شرکای اروپاییش در یک همکاری مشترک با گروهی از فعالان مدنی و فناوری موارد قطع دسترسی به اینترنت رو در ایران بعد از مرگ مهسا امینی و با شروع اعتراضات ثبت و بررسی کردند. در این اسناد گفته شده جمهوری اسلامی از محدودسازی اینترنت به عنوان تاکتیکی برای سرکوب اعتراضات مسالمت‌آمیز استفاده میکنه. همونطور که بهتون گفتم، شناسایی تاکتیک‌های جمهوری اسلامی در سانسور اینترنت یکی از مباحثی بوده که در این گزارش به اون اشاره شده. در ماه‌های گذشته احتمالاً شنیدید که بسیاری از مقامات به خصوص آمریکایی گفتن که یکی از مواردی که تلاش میکنن به کمک اون به معترضان در ایران کمک بکنن، فراهم کردن دسترسی آسانتر و آزادتر به اینترنت در ایران هست. این هم شامل استفاده از VPN ها خواهد شد و هم استفاده از فناوری اینترنت ماهواره‌ای موسوم به استارلینک که ساخته شرکت استارلینک هست و متعلق به ایلان ماسک. میدونیم که همین حالا هم تعدادی از این دستگاه‌های استارلینک در ایران وجود دارن. نمیدونیم با چه کم و کیفی به اینترنت دسترسی دارن، اما دست کم دریچه‌ای به نظر میاد باز کردن برای بعضی از کاربران تا در صورت قطع کامل اینترنت که احتمالی است ممکن دسترسی اونها به اینترنت همچنان برقرار باشه. همکارم سمیرا قرایی از مقابل وزارت خارجه آمریکا به ما پیوسته. سمیرا، بیشتر به ما بگو در مورد این گزارش. فرداد، عذر میخوام، اگر میشه سوالتو یک بار دیگه تکرار کن، من صدای تو رو نمیشنیدم. ممنونم و عذرخواهی میکنم سمیرا. داشتم اینو ازت میپرسیدم در مورد این گزارشی که ایالات متحده آمریکا و شرکای اروپاییش در مورد محدودیت‌هایی که این دولت جمهوری اسلامی برای اینترنت در این ماه‌های اخیر ایجاد کرده بیشتر بهمون بگو. ممنون که تکرار کردی. فردادی، یک بیانیه‌ای رو منتشر کرده امروز وزارت خارجه آمریکا که درش یک نکته بسیار مهمی بود، مبنی بر اینکه یک همکاری رو آمریکا با شورای اروپایی انجام داده در رابطه با سرکوب مردم ایران توسط جمهوری اسلامی از طریق قطعی اینترنت. در واقع در این بیانیه که منتشر شده، تاکتیک قطع کردن اینترنت یا ایجاد اختلال در اینترنت یا سانسور
سانسور کردن خدمات اینترنتی به عنوان مهمترین راهکار، اصلی ترین راهکار از جمهوری اسلامی برای سرکوب معترضان و خاتمه دادن به اعتراضات معرفی شده. در بیانیه آمده که شورای اروپایی و ایالات متحده یک کارگروه تشکیل دادن. این کارگروه متشکل هست از افراد خبره، از کارشناسان در حوزه فناوری و تکنولوژی و همینطور در حوزه حقوق مدنی و این افراد آمدن برای اولین بار یک گزارش بسیار مفصلی رو کار کردن در رابطه با اقدامات یک دولت جمهوری اسلامی ایران و اینکه چگونه به شکل روزانه اختلال ایجاد میکنه. در واقع رفتارهای جمهوری اسلامی رو بررسی کردن، یک الگویی رو ساختن از اینکه جمهوری اسلامی به چه ترتیبی داره اختلال اینترنتی ایجاد میکنه در روزهای متناوب، در ساعات مشخصی یک به اصطلاح حکومت نظامی اینترنتی برقرار میکنه، اینترنت رو به شهروندان خودش میبنده و از این طریق سعی داره که دست به سرکوب اعتراضات بزنه. در بخشای از این گزارش که البته گزارش به شکل مفصل منتشر نشده، در واقع گزارش عمومی نیست، گزارشی هستش که این کارگروه در اختیار دولت‌ها و در اختیار آمریکا قرار دادند و در بیانیه وزارت خارجه ارزیابی‌های ایالات متحده از این مسئله منتشر شده. در بخشای به بحث اقتصاد اشاره شده، اینکه چگونه این اقدامی که جمهوری اسلامی انجام داده، این که بخواد اینترنت رو قطع بکنه تا اعتراضات رو سرکوب بکنه، یک بار اقتصادی شدیدی رو روی دوش شهروندان و روی دوش بخش خصوصی گذاشته. از این صحبت میشه که میلیاردها دلار بخش خصوصی ضرر کرده، میلیون‌ها شغل از دست رفته و در واقع آمریکا در تلاش هست که با انتشار گزارش‌های از این دست یا اساساً تشکیل کارگروه‌های برای بررسی این اتفاقات روشن بکنه برای مردم جهان که جمهوری اسلامی حتی توجهی به اقتصاد کشور خودش نداره و حاضره که مردم میلیون‌ها دلار ضرر بکنند اما او بتونه که اعتراضات رو جمع بکنه و اونها رو خاتمه بده. در رابطه با این گزارش بسیار روشن و شفاف است، اما اینکه چه میتونه منجر به چه تغییراتی بشه، میتونه چه نتایج عملی در بر داشته باشه. من ساعتی پیش اینجا کنفرانس خبری روزانه وزارت خارجه بود، از نت‌فرایس پرسیدم که آیا ممکنه که در نهایت به این منجر بشه که اتحادیه اروپا، کشورهای اروپایی و آمریکا بیان یک برنامه مشترک اقدام علیه جمهوری اسلامی با هم بنیانگذاری بکنند و بخوان با هم یه همکاری مشترک عملی رو انجام بدن که بر پایه اون گزارش راهکارهای عملی پیدا بکنن. که نت‌فرایس پاسخ داد که از روز اول آمریکا و دیگر کشورها و متحدانش در جهان اقدامات فردی رو انجام دادند، از جمله اینکه آمریکا تلاش کرده به شکل حمایت‌های سخت افزاری یا نرم افزاری بخواد راه دسترسی مردم ایران به اینترنت آزاد رو هموار بکنه و اگر که برنامه‌ای باشه که بخواد در کنار متحدان خودش انجام بده که از مردم ایران حمایت‌های عملی بیشتری بکنه، اگر کشورهای اروپایی بخواد اقدامات عملی داشته باشن مثل اینکه نرم افزار یا سخت افزار، مشخصاً سخت افزار به داخل ایران بفرستند، آمریکا خواهد پیوست و آمریکا حمایت خواهد کرد و در نهایت آقای پرایس از باقی کشورها هم خواست که اونها هم به وظایف انسان دوستانه خودشون عمل بکنند و اونها هم زمینه دسترسی مردم ایران به اینترنت آزاد رو مهیا بکنند. ممنونم از تو. سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا. رسانه‌های داخلی ایران تصاویری منتشر کردند از بازسازی صحنه قتل یک بسیجی کشته شده در شهرک اکباتان. انتشار این تصاویر نگرانی‌ها را در مورد احتمال صدور احکام سنگین برای معترضان بازداشتی تشدید کرده. آرمان علیوردی در درگیری‌های روز 4 آبان جان باخته. بعدها فرمانده انتظامی تهران بزرگ گفت که این پرونده 15 متهم اصلی داره. همزمان تصاویری از میلاد آرمون به عنوان یکی از متهمان اصلی این پرونده منتشر شده. همزمان با تشدید نگرانی در مورد خطر پرونده سازی و اعدام معترضانی که این روزها با احکام محاربه مواجهند، سازمان حقوق بشر ایران هم از انتقال دست کم 17 زندانی مواد مخدر به سلول‌های انفرادی در زندان مرکزی کرج برای اجرای حکم اعدام خبر داده. در همین حال امروز همینطور 40م فایق مامقادری از کشته شدگان مهاباد بود. همچنین ویدیوهایی رسیده حاکی از حضور گسترده معترضان بوکان در مراسم خاکسپاری محمد حاجی رسولپور، زندانی سیاسی کرد. منابع حقوق بشری گفتند که او در زندان و زیر شکنجه جان باخته.
دبیرکل سازمان ملل متحد سرکوب اعتراضات مردم در ایران توسط مقامات جمهوری اسلامی رو کاملا غیر قابل قبول خونده و گفته جهان شاهد نقض گسترده حقوق بشر در ایرانه. دایانا الطحاوی، معاون منطقه‌ای عفو بین‌الملل در خاورمیانه و شمال آفریقا از لندن با ماست. ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتید. چقدر نگران افزایش شمار اعدام‌ها هستید در ایران؟ جامعه بین‌المللی به شدت نگران این هستند که در واقع جمهوری اسلامی ایران در حال افزایش این اعدام‌ها هست و بدین ترتیب داره نقض عظیمی از وضعیت حقوق بشر در اونجا داره نشون میده و در واقع همچنین در جاهایی که دادگاه‌هایی برگزار شده به صورت سریع به شدت به سرعت این دادگاه برگزار شدن و همچنین جاهای مختلف کودکان به صورت غیر قابل اصولی در واقع دادگاهی شدن و اصول دادگاه یک دادگاه عادلانه برای اونها در واقع اصلا به هیچ عنوان اجرا نشده. ما به شدت نگران هستیم از این وضعیت حقوق بشر و در واقع اعدام‌هایی که در ایران هستند. این اعدام‌ها نشون میده که ایران و در واقع سیستم قضایی ایران به شدت و در واقع به عنوان یک ابزار سیاسی استفاده میشه از طرف دولت این کشور که در واقع مخالفان خودش رو سرکوب بکنه. ما از جامعه بین‌المللی خواستیم و میخوایم که از این مسئله خیلی فراتر برن که به محکوم بکنن و چیزهای دیگه‌ای رو اقدامات دیگه‌ای رو انجام بدن و فراتر از محکوم کردن ساده برن. باید در واقع همه کس بتونن تظاهرات بکنن در ایران بدون اینکه خطری داشته باشن و در مورد اینکه در واقع در آینده اعدام بشن یا اینکه در واقع اعدام کودکان در ایران باید خاتمه پیدا بکنه. دیدیم که بعضی از قانونگذاران اروپایی کفالت سیاسی بعضی از زندانیان رو بر عهده گرفتن. فکر می‌کنید یک، چقدر این اقدام میتونه کمک بکنه و دو، چه اقدام دیگری سیاستمداران غربی میتونن انجام بدن برای کمک به معترضان در ایران؟ به عنوان عفو بین‌الملل ما از این مسئله خیلی خوش آمدگویی میکنیم و خیلی استقبال میکنیم از این مسئله که تونستن قدمی بردارن در راستای مسئول قرار دادن مقامات جمهوری اسلامی ایران و معتقد هستیم که باید این مسئله خاتمه پیدا بکنه که مقامات ایران بدین ترتیب بتونن بدون هیچ پاسخگویی کارهای خودشون رو انجام بدن و اقدامات خودشون رو انجام بدن. ما باید در واقع اطمینان حاصل بکنیم به عنوان جامعه بین‌الملل که اقداماتی که اینها دارن انجام میدن با عواقب خودش روبرو بشه و کسایی رو که جرایمی رو انجام دادن در ایران کاملا بدون هیچ گونه مجازاتی خارج نشن از مسئله و جامعه جهانی باید از گفتار قدمی فراتر بره و وارد عمل بشه. چقدر به نظرتون نشانه‌هایی وجود داره که فشارهای بین‌المللی از جمله فشارهایی که سازمان شما عفو بین‌الملل داره وارد میکنه باعث تغییر رفتاری شده باشه در جمهوری اسلامی؟ ما در واقع دیدیم بعضی موقع‌ها که فشار از طرف جامعه بین‌الملل مخصوصا این که در واقع کسایی رو که مستقیما مشارکت داشتن در نقض حقوق بشر اینها رو اگر اسم ببریم این خیلی اهمیت داره که مردم ایران همه بدونن و بفهمن و این رو بدونن که در واقع کسایی رو که این به این ترتیب دارن عمل میکنن و حقوق بشر رو دارن نقض میکنن در جامعه بین‌المللی شناخته شده هستن و اونها رو میشناسن جامعه بین‌المللی و همچنین باید یک اقداماتی صورت بگیره که مقامات ایرانی به طور دائم از
نتونن فرار بکنن از مجازات اقداماتی رو که انجام دادن در ایران و دارن مردم خودشون رو به این ترتیب سرکوب میکنن، باید در جامعه بین‌الملل و بر اساس حقوق بین‌الملل بتونن مواجه بشن با عواقب این مسئله و بتونن و مردم جهان باید این اطمینان رو حاصل بکنن و همچنین مردم ایران که ببینن که این کسایی که در این جرایم رو انجام میدن مورد بازخواست قرار خواهند گرفت. مقامات ایرانی در واقع در موردشون تحقیق میشه و این مسائلی که انجام دادن تا ابد به این ترتیب بدون تحقیق باقی نخواهد ماند، بلکه جامعه روی این مسئله تحقیقات لازم رو انجام میده و اینها معطوف به در واقع مجازات این افراد هست که دارن این مسائل رو انجام میدن. ما دیدیم که در تظاهرات‌های مختلف و در واقع اقلیت‌های زیادی مانند کردها و بلوچ‌ها به چه ترتیب دارن سرکوب میشن و ما اینها رو کاملا در واقع محکوم میکنیم. ممنونم از شما. داینه التعاوی، معاون منطقه‌ای عفو بین‌الملل در خاورمیانه و شمال آفریقا از لندن با ما. شیرین عبادی، آذر نفیسی و لادن برومند در نامه خطاب به رئیس کالج ابرلین، اگر درست تلفظ کرده باشم، به استخدام محمد جعفر محلاتی برای کسب کرسی نانسی شرومدای برای مطالعات خاورمیانه و آفریقای شمالی اعتراض کردند. محمد جعفر محلاتی در سالهای بین 1366 تا 68 نماینده دائم جمهوری اسلامی در سازمان ملل متحد بود. در متن نامه آمده که در دوره تصدی آقای محلاتی دولت ایران به پاکسازی روشمند و به شدت خشونتبار زندانیان سیاسی مبادرت کرده و دست کم 3800 نفر رو به قتل رسونده. به گفته نویسندگان نامه، در اون دوره محمد جعفر محلاتی در جلسه‌ای با نماینده ویژه سازمان ملل وقوع کشتارها رو انکار کرده و مدعی شده که چنین اتهاماتی تبلیغات دشمنان رژیمه. این سه کنشگر ایرانی از مسئولان کالج اوبرلین خواستند که یک طرف ثالث تحقیقاتی شفاف درباره اتهامات مطرح شده ای آقای محلاتی انجام بده، چون اعتبار دانشگاه و تعهد اونها نسبت به اجرای عدالت به این امر بستگی داره. آذر نفیسی، نویسنده و استاد دانشگاه اینجا با ماست. اسم دانشگاه درست تلفظ کردم چون فارسی کاملا درست. پیش از هر چیز میخوام در مورد این نامه ازتون بپرسم، یعنی چطور میشه که خود دانشگاه نمیدونه که پیشینه این آدم چه هست؟ خود دانشگاه احتمالاً میدونه و مثل خود آقای محلاتی سعی داره که واقعیت رو طور دیگه نشون بده و این یه مسئله اساسیه. برای اینکه میدونین آقای محلاتی نماینده جمهوری اسلامی در دنیا بودن، در سازمان ملل. ایشون میباس ارزش‌های جمهوری اسلامی رو هم قبول داشته باشن دیگه. یعنی ازدواج دختر در سن 9 سالگی، سنگسار افراد به خاطر فحشا یا زناکاری، نصف دونستن زن در سیستم قضایی، اینا همه چیزاییه که اون باید قبول داشته باشه. من نمیدونم کالج اوبرلین فقط به استناد به همین این چیزها که ایشون نماینده بوده چطور باز حاضر شده که اونو قبول کنه. اگر بخوایم یک شانسی به این کالج بدیم، چقدر فکر میکنیم ممکنه از این منظر سراغ او و چهره‌های این چنینی برن که فکر کنن خب این آدمای اینطوری میتونن یک دریچه‌ای به یک حکومت کاملا بسته استبدادی باز بکنن، میخواد ایران باشه، میخواد کره شمالی باشه؟ خب میبینیم که نتیجهش چیه. یعنی دریچه‌ای که باز میشه به خاطر اینکه این حکومت‌های توتالیترن. یعنی یه ذره عوض نمیشن، یه ذره حامله نمیشه آدم، یه ذره هم عوض نمیشه. باید یا خود از درونشون رفرم بشه طوری که این رفرم منجر خواهد شد به انقلاب و اینو دولت خوب میدونه و به همین جهت هستش که نمیتونه رفرم بکنه از درون. و همچنین اینکه حالا یک کالجی بیاد مدعی این بشه که میتونه باز کنه راه رو، این واقعا خیال پردازی عجیب و غریبیه. من ترجیح میدم که فکر کنم که فقط دارن دروغ میگن اینا، تا این حد میفهمن که نمیتونن کاری بکنن. خانم نفیسی، حکومت‌های استبدادی در دنیا کم نیستن ولی شبیه جمهوری اسلامی انصافاً محدودن. همونطور که اشاره کردیم کره شمالی، ایران، مثلا ترکمنستان شاید تا حدودی، ولی اونها به اندازه جمهوری اسلامی اینقدر نتونستن در محافل بین‌المللی خودشون رو مشروع جلوه بدن. چطور هست که کسانی مثل تیپ‌های مثلا ظریف
میان و با نمیدونم با لبخندشون با انگلیسیشون بسیاری رو در غرب در همین ایالات متحده مجذوب خودشون میکنن و بعد یک تصویر غیر واقعی از جمهوری اسلامی نشان میدن و بسیاری هم خریدارش میشن. بله، جمهوری اسلامی من همیشه میگم شوروی جهان اسلامه، به این معنا که اون تئوری اسلام مطلق گرا رو به دنیا عرضه کرد و همراه باهاش پروپاگاندای بسیار شدید. کسانی مثل آقای ظریف توی آمریکا درس خوندن، ذهنیت آمریکایی رو خوب میشناسن. اینا در حقیقت تاریخ ایران رو دزدیدن و دوباره نوشتن و این تاریخ دوباره نوشته شده و واقعیت کذبی که اینها درست کردن دنیا رو به خودش مشغول کرد، به این معنا که گفتن هر اتفاقی که داره در ایران میفته و این قوانینی که جمهوری اسلامی به روی مردم تحمیل کرده، اینا همه از درون فرهنگ ایران میاد و سنت ایران و اون کسایی که آزادی میخوان، اون کسایی که حق انتخاب میخوان، اینا همه غرب زده هستن و غرب اینو قبول کرد. این دید بسیار کوتاه بینانه رو و توهین‌آمیز به ملت ایران رو قبول کرد و مجذوب این آقایون شدن که انگلیسی رو خیلی خوب حرف میزنن. بعد وقتی که به سنگسار میرسه، آقای لاریجانی که رئیس حقوق بشر اسلامیه میگه که شما فرهنگ ما رو نمیشناسین، یعنی سنگسار شده جزو فرهنگ ملتی که فردوسی رو به وجود آورده. خانم نفیسی، شاید جنجالی باشه چنین سوالی، ولی خیلی ها میگن بخشی از فضای آکادمیک اینجا به خصوص در آمریکای شمالی، در اروپای غربی هم به همین شکل هست که متمایل هست به جریان لیبرال کلاسیک، نمیگم لیبرال مدرن رو میگم، که به چپ گرایش داره، به یک دلایلی که دقیقا مشخص نیست، شاید به خاطر خصومتی که با سرمایه‌داری یا با نظام ایالات متحده آمریکا دارن، خیلی اوقات با حکومت‌های استبدادی مثل جمهوری اسلامی یک راحتی عجیبی دارن، یعنی چشم میپوشونن بر بسیاری از استبدادهایی که در اونجاها میبینن به خاطر اینکه اونها مثلا مخالف نظام سلطه به قول اونها هستن. بله، میدونین اونایی که دست راستی هستن مثل آقای ترامپ، که البته من نمیدونم ترامپ واقعا دست راستیه یا چی هستش، در هر صورت شبه آقای ترامپ، اونها استفاده میکنن از این مسئله که این فرهنگشونه و میگن که ببینین اینا چه وحشیایی هستن، به همین جهت نباید راشون بدیم اینجا یا نباید رفتاری رو باشون بکنیم که با مردم خودمون میکنیم. در چپ افراطی برخلاف این میره، یعنی قبول داره که این فرهنگ ماست، که در حقیقت یه نوع توهینه که به ما بگن این فرهنگتونه و به همین جهت هر نوع نقد از جمهوری اسلامی رو به نوعی این میبینه که غرب سعی داره سلطه خودش رو روی مردم ایران تحمیل بکنه. من به نظرم میاد که باید بریم به درون خود جنبش ایران. اولین باری که تظاهرات زنان بعد از انقلاب اتفاق افتاد ماه 8 مارچ سال 1979 بود، وقتی که آیت الله خمینی فتوا داد راجع به حجاب اجباری. 10,000 نفر زن آمدن توی خیابون و شعار اصلیشون این بود که آزادی نه شرقی نه غربی، آزادی جهانی. اون شعار رو الان ما توی خیابونای تهران میبینیم که چه شکلی به معرض گذاشته میشه و نفی این نوع برخوردیه که در غرب میشه که باید باهاش واقعا مبارزه کرد. سپاسگزارم از شما. آذر نفیسی، نویسنده و استاد دانشگاه، اینجا در استودیو ما. خیلی متشکرم از لطفتون. پنجمین جلسه دادگاه رسیدگی به پرونده شلیک به هواپیمای اوکراینی که 176 کشته بر جای گذاشت برگزار شده. انجمن خانواده‌های کشته شدگان هواپیمای اوکراینی میگن رسیدگی به این پرونده بدون حضور هیچ یک از فرماندهان ارشد و یا میان رتبه سپاه پاسداران که مسئول اصلی شلیک موشک به هواپیما بودن برگزار میشه. انجمن خانواده کشته شدگان هواپیمای اوکراینی در بیانیه‌ای روند برگزاری این دادگاه‌ها رو غیرقانونی، مضحک و نمایشی خونده. این انجمن در بیانیه‌اش گفته در روزهای گذشته بیگناهان در دادگاه‌های صحرایی محاکمه و اعدام شدند، در حالی که آمرین و عاملین شلیک به هواپیمای مسافربری بعد از 3 سال همچنان از مسئولیتی آهنین به گفته اونها برخوردارند.
خسرو ملک از یکی از خانواده قربانیان پرواز اوکراینی از تهران با ماست. آقای ملک، آیا به این دادگاه رفتید؟ آیا هیچ کدام از کسانی که در این دادگاه هستند جزء کسانی هستند که شما از اونها شکایت داشته باشین؟ عرض سلام و احترام دارم خدمت شما و همه بینندگان عزیزتون در هر جایی که از دنیا هستن و ابراز همدردی و همدلی دارم با تمام خانواده هایی که عزیزانشون در کف خیابان ها کشته شدن و یا عزیزانشون در اسارت و بند قرار گرفتن. اینهایی که الان در دادگاه حضور دارن به عنوان متهمین پرونده، اینا هیچ کدامشون کسانی نیستن که ما ازشون شکایت کرده باشیم. ما از افراد اصلی که در بدنه اصلی حکومت هستن شکایت کردیم، از فرماندهان عالی رتبه سپاه شکایت کردیم، از رئیس شورای امنیت ملی شکایت کردیم، خواستار پاسخگویی اونها هستیم، از رئیس سازمان هواپیمایی کشوری شکایت کردیم و به طور کلی میدونیم که این جنایتی که اتفاق افتاده نمیتونه غیر عمد باشه، نمیتونه خطای انسانی باشه. این جنایت فقط و فقط با یک دستور از بالا و به صورت عمدی اتفاق افتاده. برای همینه که این افرادی رو که الان در دادگاه میارن کسانی نیستن که مورد نظر ما باشن. ما خواستار کشف حقیقت و اجرای عدالت هستیم. ما خواستار این هستیم که حقیقت چنان روشن بشود که در حقیقت به صورت صحیح در این تاریخ خانه اشباح باز بشه، چهره واقعی اشباح جنایتکار روشن بشه تا به مجازاتی که مستحقش هستند برسن و عدالت اجرا بشه و گفته بشود که چرا فرزندان بیگناه ما کشته شدن. ما سوال اصلیمون اینه: چرا کشتی؟ به کدامین گناه کشتی؟ انسان‌های بیگناهی که در آسمان ایران در حال عبور بودن و می‌خواستن زندگیشون رو پی بگیرن چرا مورد هدف موشک قرار گرفتن، در حالی که اپراتور در اعترافات خودش میگه که دماغه هواپیما و بال هواپیما رو هم دیده. ما خواستار کشف حقیقت هستیم. آقای ملک اشاره کردید که شکایتی از چندین مقام بلندپایه ایران کردید. میخوام بپرسم که واکنششون چه بوده؟ آیا اصلا هیچ جوابی نمیدن؟ شکایت رو رد میکنن؟ چه اتفاقی میفته؟ متاسفانه کمترین اهمیت و توجهی به درخواست‌ها و شکایت‌های ما ندارن. پرونده در ابتدا در شعبه بازپرسی مورد رسیدگی قرار گرفته و شدیداً به اون پرونده اعتراض شده، چرا چون تعداد تخلفات قانونی در تنظیم و تشکیل این پرونده به اندازه زیاده که از حوصله برنامه شما حتی به مدت 1 ساعت هم خارج خواهد بود. این پرونده با این همه نقص وارد صحن دادگاه شده. به دادگاه گفته می شود که پرونده رو جهت رفع نقص باید به دادسرا برگردانید. بهانه این رو میکنن، میگن که شما بیایید اعتراضاتون رو در دادگاه بیان بکنید، دلایلتون رو در دادگاه بیان بکنید، ما رسیدگی میکنیم. تا اینجای کار دریغ از کمترین و کوچکترین رسیدگی که ممکنه که اتفاق افتاده باشه. ممنونم از شما خسرو ملک. ببخشید وقتمون باز به پایان رسید. خسرو ملک از خانواده قربانیان پرواز اوکراینی، ممنونم.